سلام به همه دوستان. بازم با یه ویدیوی آموزشی دیگه اومدم خدمتتون بعد از یه مدت طولانی که دور از هم بودیم. توی این ویدیوی آموزشی میخوام در مورد تایمرهای مکانیکی که در خیلی از یخچال‌های خونگی مورد استفاده قرار میگیره، نحوه عملکرد اون و ساختار این تایمرها براتون ویدیوی آموزشی بذارم. از مدل‌های مختلف این تایمر مدل دیجیتال اون هست که میتونید استفاده بکنید. این تایمرها به همراه ترموستات در روی یخچال قرار میگیره و عمل دیفراست یخچال رو کنترل میکنه. همونطوری که میدونید یخچال‌های بدون برفک برای عمل دیفراست نیاز به تایمر یا برد دارن. این تایمرها به مدل مکزیکی معروفند و هر 6 ساعت یک بار 21 دقیقه به مرحله دیفراست میره. از این تایمرها در خیلی از یخچال‌های خانگی مورد استفاده قرار گرفته. اگه تا اینجا منو دنبال کردید، لایک و فالو رو فراموش نکنید که بتونیم انگیزه بیشتری داشته باشیم برای تولید این ویدیوهای آموزشی. خب این تایمرها از کنتاکتورهایی تشکیل شده که عمل روشن شدن موتور و دیفراست رو کنترل میکنه. قاب بر روی کنتاکتور رو برمیدارم، به این صورت به راحتی برداشته میشه. خب قاب ما برداشته شد. همونطور که میبینید از 3 تا کنتاکت و یک کنتاکت دیگه که برای روشن و خاموش کردن موتور این تایمر استفاده شد. خب کنتاکت هایی که اینجا هست، کنتاکت وسطی ما شماره 1 یا 3 که در این مدل تایمر ما شماره 1 هستش. برق ورودی ما به این کنتاکت وصل میشه و با چرخیدن تایمر و این چرخدنده همونطور که میبینید کنتاکت موتور ما قطع میشه و تایمر ما به سمت دیفراست میره. میبینید کنتاکتور رو به سمت دیفراست هدایت میکنه. خب عمل چرخیدن چرخدنده رو موتوری که بر روی تایمر قرار گرفته انجام میده و برق این موتور رو هم شماره 3 و شماره 1 توسط این میله هایی که اینجا هست تأمین میکنه. خب نحوه سیمکشی این تایمرها و اتصالشون به ترموستات و موتور رو هم در جلسه بعدی کامل بهتون آموزش میدم. برای تست کنتاکت های این تایمر شما میتونید با چرخوندن این قسمت چرخدنده که در بیرون از تایمر قرار گرفته هم این کار رو انجام بدید. صدای تعویض کنتاکت ها رو میشنوید. در این صورت میتونید کنتاکت ها رو تست بکنید و از سالمی این تایمر مطلع بشید. دوستانی که میخوان با ویدیوهای آموزشی بیشتری ما در خدمتشون باشیم یا همینطور میخوان یک متخصص فنی و صاحب شغل و درآمد عالی باشن، میتونن از طرف آموزشگاه ما، آموزشگاه نواندیشان بیان و دوره‌های آموزشی ما رو هم بگذرونن که تو این دوره‌ها ما مرحله‌ها و کلاس‌های آموزش تمامی این قطعات رو و قطعات دیگه‌ای که در لوازم خانگی مورد استفاده قرار می‌گیرد رو داریم. با تشکر از همه دوستان، موفق و مؤید باشید.